سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدید. من حدود 27 سال سنمه و شوهرم 34 سالشه. سنتی و بدون آشنایی قبلی و با معرفی عمم ازدواج کردیم. ما 2 دختر هستیم. خواهرم 12 سال ازم کوچیک‌تره و یه خانواده آروم و بی‌حاشیه‌ای داریم. جوری که وقتی امیر به خواستگاریم اومد، بابام به جز آرامش و احترام و اینکه اعتیاد نداشته باشه شرط دیگه ای نذاشت. بعد از خواستگاری به محل زندگی و کارش رفت و تحقیق کرد. وقتی که دید همه جوره امیر رو تایید کردن و من و امیر همدیگر رو دوست داریم، ما رو با هم نامزد کرد. امیر روزی که به خواستگاریم اومد یه پراید داشت و یکم پول که با اون قرار شد خونه اجاره کنه و عروسی بگیره. گاهی که من از بیپولی امیر گله می کردم، بابام همش می گفت دختر برو خدا رو شکر کن که شوهرت پسر سالمیه و اهل دود و دم و خانم بازی نیست. روزی دست خداست. اگه خدا بخواد چنان بهتون برکت میده که دیگه نتونید حساب و کتاب پولتون رو داشته باشید. منم دیگه حرفی نمی زدم و کوتاه می اومدم. ما با همین اوضاع زندگی می کردیم و واقعاً حق با بابا بود. امیر پسر خوبی بود و اگر پولی دستش می اومد یه جوری پسنداز می کرد. گاهی هم پولاشو توی بورس می زاشت و می گفت بورس خودش پسندازه، هم پولمون خرج نمیشه هم یه سرمایه گذاریه. تا اینکه 2-3 سالی به همین منوال گذشت. شانس امیر گفت و بورس روز به روز یه قرون دوزارمونو به یه مبلغ قابل توجهی ترتیب داد. امیر رفت و سهاماشو فروخت و نزدیک خونه پدرم یه خونه خرید و یه ماشین برآمد. اما کم کم با پولدار شدنش اخلاقش هم تغییر کرد و شروع کرد رفتن به مهمونی‌های شبانه و مشروب خوردن. اولاش خیلی برام سخت بود چون پدر من اصلا اهل این حرفا نبود، ولی کم کم دیدم همه دوستاش اهل این کاران و دیگه برا منم عادی شده بود. حتی تو بعضی از مهمونی‌ها خواهر کوچیکترم هم که اون موقع سن کمی داشت رو با خودمون می بردیم. به خیال خودم میخواستم هوای سرش عوض بشه. یه مدتی که گذشت باردار شدم و بعد از چند ماه بچم به دنیا اومد. بچه من متاسفانه اول که به دنیا اومد زردی داشت و بیمارستان بستری شد. بعدم که بهتر شد و آوردیمش خونه ریفلاکس داشت و شبا اصلا نمیخوابید. بعد از اونم خودم 2 شب بیمارستان بستری شدم. دخترم اضطراب جدایی گرفت و دیگه شبا کلاً بدخواب شده بود. به خاطر همین خواهرم شب و روز می اومد پیشم و از من و بچم مواظبت می کرد. من می رفتم و با خیال راحت می خوابیدم. پروانه از وقتی خیلی کوچیک بود امیر وارد خانواده ما شده بود. پروانه امیر رو داداش صدا می زد و امیرم دائم می گفت پروانه مثل خواهرمه و من یه دنیا دوستش دارم. منم که پروانه خواهرم بود و کمک حالم. برا همین تا زمانی که کرونا بود مدرسه نمی رفت بیشتر پیش ما بود. حتی شبام خونمون می خوابید. از وقتی هم که مدرسه ها باز شد هر اتفاقی می افتاد مدرسه تعطیل می شد ازش می خواستم پیشم بمونه و کمک حالم باشه. پروانه‌ام بدون هیچ حرفی قبول می کرد. گذشت تا 2-3 شب پیش که به خاطر آلودگی هوا شب اعلام کردن مدارس تعطیله. منم از خدا خواسته بهش گفتم این 2-3 روز که مدارس تعطیله پیش ما بمون. من متوجه شده بودم که چند وقتی بود پروانه از امیر فاصله می گرفت و شبا دیگه خونمون نمیمون. اگرم بعضی شبا میمون به اصرار من قبول میکرد. دلش راضی نبود. خلاصه اون شب هر جوری بود پروانه رو نگه داشتم و شب خونمون خوابید. نصف شب که بیدار شدم برم دستشویی دیدم امیر روی تخت نیست.
پیش خودم فکر کردم که رفته اتاق دخترم. رفتم اونجا که دیدم اونجام نیست. از اتاق که اومدم بیرون چشمم افتاد اون طرف حال که پروانه میخوابید. دیدم امیر پیش پروانه خوابیده و به بدنش چسبیده و اونو تو بغل گرفته. دنیا روی سرم خراب شد. آروم آروم رفتم بالای سرشون که دیدم پروانه خوابه و وقتی که امیر منو دید حسابی هول شد. سریع خودشو از پروانه جدا کرد. همونطور که تو چشام نگاه میکرد فقط گفت ببخشید، الان برات توضیح میدم. بعدم منو برد تو اتاق و شروع کرد به گریه کردن که من نمیدونم چی شد که این اتفاق افتاد. میخواستم برم تو دستشویی آب بخورم که دیدم پروانه خوابیده و بعدم اصلا نفهمیدم که چی کار کردم. حالا که پروانه چیزی نفهمیده خواهش میکنم آبرومو نبر و نذار زندگیمون به هم بخوره. هیچ حرفی نزدم. فقط برگشتم بالا سر پروانه که مطمئن بشم که خواهرم بیداره و چیزی رو فهمیده یا نه، یا واقعا خواب بوده که دیدم خواهرم طفلی خوابه. برگشتم تو اتاق و حرفی نزدم و روی تختم دراز کشیدم. اون شب هر طوری بود با فکر و خیال تموم شد، ولی کابوسش دست از سرم بر نمی داشت، چون باور نمی کردم که امشب بار اول امیر باشه. تا یه هفته‌ای چیزی نگفتم، ولی وقتی که دیدم کابوسش دست از سرم بر نمی داره و آزارم میده، بعد از یه هفته رفتم خونه پدرم و همه چیزو به مادرم گفتم. مادرم هم مثل من شوکه شده بود، فقط گریه میکرد. از صدای گریه مادرم بابام اومد و پرسید چی شده؟ چه اتفاقی افتاده؟ که مادرم همه موضوع رو برا پدرم تعریف کرد. پدرمم با هر دو دستش زد توی سرش. بعد تصمیم گرفت که با پروانه صحبت کنه که ببینیم تا به حال رفتار بدی از امیر دیده یا نه. مادرم رفت و با پروانه صحبت کرد، ولی پروانه گفت تا به حال چیزی از امیر ندیده و امیر مثل برادرشه. اون روز یه جورایی ما حرف پروانه رو قبول کردیم و دیگه هیچ کدوم حرفی نزدیم. ولی بعد از 2-3 روز، یه روز که رفته بود مدرسه، جلوی راهش اومد خونمون و گفت میخوام جریان رو برات تعریف کنم. بعدم گفت که وقتی که تو باردار بودی و قبل از به دنیا اومدن بچه، امیر اذیتش میکرده و آزارش میداده. بعدم گفت همون شبم احساس کردم که کسی بغلم خوابیده، ولی تا متوجه شدم دیدم که تو رسیدی و امیر نتونست کاری کنه. ولی در ادامه حرفاش گفت حدود 3 سال پیش یه روز که حموم بودم، امیر در حمومو باز کرد و بعد از چند دقیقه گفت پروانه تویی؟ ببخشید، فکر کردم پریسا حمومه. کلن اون روز یکم وایساد و منو دید. وقتی هم که از حموم اومدم بیرون دائم از هیکل و تن و بدنم تعریف میکرد. بعدم گفت پروانه به خواهرت نگی چی شده، چون پریسا خیلی حساسه و به هر دومون فکر بد میکنه، نمیدونه که تو مثل خواهر منی. بعدم یه مدتی گذشت که به مهمونی رفتیم و اون شب امیر به خاطر مشروب حالش خیلی بد شد. من اون شب مهمونی رو فراموش کرده بودم، ولی وقتی که پروانه گفت یکم فکر کردم یادم اومد. پروانه میگفت اون شب که تو رفتی برای سرم بخری، من کنارش نشسته بودم که امیر به طرفم اومد و من هرچی جیغ و داد کردم کسی صدامونو نشنید. همه تو حال خودشون بودن. کم کم داشت اون شب یادم می اومد.
اون شب که از داروخونه برگشتم پروانه حسابی گریه کرده بود، ولی وقتی ازش پرسیدم چی شده گفت هیچی، فقط نگران حال امیر بودم. وقتی که پروانه همه ماجرایی که براش اتفاق افتاده بود و برام تعریف کرد بهش گفتم خواهر چرا زودتر به من چیزی نگفتی؟ گفت امیر همش تهدیدم میکرد و میگفت اگر به کسی چیزی بگی من میگم تو خودت میخواستی. راستش منم میترسیدم، حرفشو باور نمیکردم، میترسیدم اگر به شما حرفی بزنم شما حرف امیر رو باور کنید. ولی بعد از یه مدتی میخواستم بهت بگم که شانس من تو باردار شدی و دیگه ترسیدم واقعیت رو برات تعریف کنم. بعد از به دنیا اومدن بچه‌تونم که دیگه امیر کاری به کارم نداشت و فقط نگاهاش بود که اذیتم میکرد که اونم سعی میکردم کمتر ببینم و باهاش رو در رو نشم. تا اون شب لعنتی که خودت همه چیزو دیدی. ولی به خدا آبجی من کاری به کار شوهرت نداشتم. من که حالم حسابی بد شده بود نمیدونستم باید چی کار بکنم و چی بگم. فقط تنها کاری که به نظرم رسید این بود که برم و واقعیت رو به پدر و مادرم بگم. بابا وقتی جریانو شنید دیگه به هم اجازه نداد که به اون خونه برگردم و بعدم با هم فکری هم دیگه رفتم و درخواست طلاق دادم. الان چند وقتیه که خونه پدر و مادرم هستم. امیر بارها اومده و رفته و گفته که طلاقم نمیده. حتی با دخترم هم تهدیدم کرده که روشو نشونم نمیده. ولی خب من هر چی فکر میکنم با این اتفاقایی که افتاده دیگه نمیتونم برم تو اون خونه و پیشش باشم. البته امیر اوایل همه چیزو انکار میکرد و میگفت پروانه داره دروغ میگه، معلوم نیست دخترتون با کی بوده و رفته عشق و حالاشو کرده، حالا میخواد همه چیزو گردن من بندازه. اما بعد از چند روز گفت خواهرت مدتی بود که به من پیله کرده بود و من اون شب تو حال خودم نبودم و تو مستی مجبور شدم که پیشنهادشو قبول کنم. خلاصه که هر روز یه حرفی میزد که هیچ کدوم از حرفاشم پایه و اساس درست و حسابی نداشت. چند روزی که گذشت پدرم رفت و به خاطر تجاوز ازش شکایت کرد، ولی خب فایده‌ای نداشت. پزشکی قانونی میگفت چون زمان زیادی از اون ماجرا گذشته نمیتونید ثابت کنید و دستتون به جایی بند نمیشه. دوستان عزیز ازتون خواهش میکنم همیشه و در همه حال حواستون به همسراتون و خواهر و برادراتون باشه و اینی که میگن فلانی مثل خواهر یا برادرم جدی نگیرین، با چشم باز زندگی کنید، به هیچ کس اطمینان و اعتماد نداشته باشید. همراهان عزیز در صورتی که مایلید زندگی و تجربیات شما با دیگران به اشتراک گذاشته بشه میتونید از زیر همین ویدیو کامنت بذارین و با ما در ارتباط باشین. در اولین فرصت باهاتون ارتباط برقرار میکنیم. دوستان عزیز مرسی که با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنید. اگر به سرگذشت‌های دوستان علاقه‌مند هستین عضو کانال ما باشین و با زدن زنگوله کنار صفحه اولین نفر از ویدیوهای ما با خبر بشین. تا سرگذشت و تجربه بعدی شما رو به خداوند می سپارم. خدایا رو نگهدارتون.